آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। خب خسته نباش آقای دانش، خیلی قشنگ بود. خیلی ممنون. میگم واقعا با این تصویر زیبایی که گرفتیم ما مشتاق شدیم یه بار دیگه این موزه دیدن کنیم. خواهش میکنم. خیلی کارتون زیبا بود، دستت شما درد نکنه. همون زیبا بود، آفرین. شغل بخون شعر که اون شب میخوندی. بخون بابایی بخون. خونه آفرین ماشاءالله ماشاءالله صداش قشنگه. خب تشریف بیارید برای شام. من توی بشقاب برای شما. بفرمایید چون ساعت میشه. بفرمایید خواهش می‌کنم. خواهش می‌کنم اختیار بدید. خب حالا اگر موافق باشین برای اینکه بحثمون آموزشی بشه و آقای دانش هم استفاده لازم رو ببرن، من از سوگل عزیز میخوام که پدر مادر عزیزش رو معرفی کنه. اسم پدر مادر شما چیه؟ یا چه است؟ یا چی است؟ من سگل اردن هستم و 4 سالمه. اسم مادر من پریناز، اسم پدر من شهاب است. شغل پدر شما چیست؟ پدر من آموزگار است و مادر من کتابدار است. عزیز دلم آفرین. پسر گل. پسر نہیں دختر. دختر گل. عزیز دلم. हाँ अब फारसी में सवाल पूछने के तरीके नहीं सिखाओगी? हाँ अगर ये लोग तैयार हो तो क्यों नहीं. اگر موافق باشید امروز ادوات پرسشی رو به دانش آموزش بدیم. خیلی خوبه. ما با کمال میل موافق هستیم. من که عاشق آموزش و درس دادن هستم. پس همه موافق هستیم. منم موافقم. ما از آقا شهاب خواهش میکنیم درس ادوات پرسشی رو با زبانی ساده به ما و آقا دانش آموزش بدن. بله چشم با کمال میل. ببینید دوستان، ادوات پرسشی مثل چه یا چی یا چه است یا چیست که سمیرا خانم به اردو می شود. अच्छा सुनो, फारसी में सवाल के हरूफ छे است, چیست या چه است है. जैसे कि اسم شما چی است
یا اسم شما چیست؟ چه هم. چه است؟ ها. چیست؟ یا چی است؟ هم. مثل اسم شما چه است یا چیست؟ شغل شما چه است یا چیست؟ اسم شما چه است؟ هم. اسم شما چیست؟ هم. اسم شما چیست؟ اسم من پریناز پگاه است یا من پریناز پگاه هستم. شغل شما چیست؟ من کتابدار دانشگاه هستم یا شغل من کتابداری است. چیست یا چه است؟ آیا که به اردو می شود؟ क्या या आया जो कि उर्दू में भी इसी मायने में इस्तेमाल होता है. آیا شما آقای دانش هستین؟ و جواب अच्छा देखो, जब आया मतलब सवाल आया से शुरू होता है तो आपको पहले हाँ या ना में जवाब देना चाहिए. जैसे आया شما دانش هستید और आपको जवाब देना होगा بله من دانش هستم یا خیر من دانش نیستم. بله من دانش هستم. خیر من دانش نیستم. صحیح. چه است یا چیست؟ آیا و چرا که به اردو می شود؟ अब सुनो, क्या है چه است, क्या آیا, क्यों چرا, क्योंकि چون که. अच्छा چرا یعنی؟ मतलब क्यों. چرا مثل چرا من چای می نوشم؟ چون من چای دوست دارم. من چرا چای دوست دارم, मुझे चाय क्यों पसंद है. چون من چای دوست دارم क्योंकि मुझे चाय पसंद है. چرا من چای دوست دارم. چیست یا چه است؟ چرا؟ آیا و چند. जैसे شما چند سال دارید, आप कितने बरस के हैं या कितने साल के हैं. ساعت چند است, कितने बजे है. چند ساعت چند است. شما شما कितने बरस के हैं. شما چند سال هستید. چند سال دارید. شما چند سال دارید. امو من 5 ساله هستم. ये कह रही है कि ये 5 बरस की है. من 5 سال دارم. چیست یا چه است؟ آیا چرا چند کجا. کجا یعنی کجا, کها. شما کجا زندگی میکنین؟ یا شما اهل کجا هستین؟ یا شما کجایی هستید؟ आप कहाँ जिंदगी करते हैं, आप कहाँ के रहने वाले हैं, आपका ताल्लुक किस जगह से है. من در تهران زندگی میکنم. من تهرانی هستم. من اهل تهران هستم. شما اهل کجا هستید؟ और जवाब में من هندی هستم. چیست
یا چه است، آیا، چرا، کجا، چند، کی یا چه وقت. کی یا چه وقت یعنی چه وقت یا کی मतलब कब या किस वक्त. کی یا چه وقت مثل شما چه وقت میایید؟ یا شما کی میایید؟ من ساعت 5 میایم. شما کی می آیید؟ आप कब आएंगे? من ساعت 5 می آیم. मैं 5 बजे आऊंगी या आऊंगा. چه وقت یا کی. چه یا چه وقت چه وقت یا کی. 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 چه وقت یا کی شما کی میایی؟ من ساعت 5 میایم. شما کی میایی؟ کی می آیید. شما کی می آیید؟ شما من ساعت 2 می آیم. چه کسی یا کی؟ آفرین دختر گلم، درسته. چه کسی یا کی. چه کسی یا کی. او چه کسی است یا اینکه اون کیه. او کی است. چه کسی است. چه کسی یا کی. कौन. چه کسی است. कौन है. چه کسی یا کی. کیه. کیه जो है वो बोलचाल में ज्यादा तौर पर इस्तेमाल होता है. आप सही कह रहे हैं. او شهاب است. او سوگل است. چه کسی است یا کیه. این سوگل است. آفرین آقا دانش، کاملا درست میگی. خیلی ممنون. خب همگی چای میل دارین؟ زحمتون نمیشه؟ نه. اگه ممکنه یه چایی هم برام. البته لطف کنید. بله. ممنون. من به شما کمک میکنم. نه خیلی ممنون. چه است یا چیست؟ اسم شما چیست؟ آیا شما دانش هستید؟ چرا شما به ایران آمدید؟ چند؟ شما چند سال دارید؟ کجا؟ شما کجا زندگی می کنید؟ چه وقت یا کی؟ آنها کی به ایران آمدند؟ چه کسی یا کی؟ شما کی هستی؟ چه مقدار یا چقدر؟ شما چقدر شکر می خواهید؟ چگونه یا چطور؟ حال شما چطور است؟